سلام تماشابینان گرامی، خلاصه خبرهای مهم 11 ایون تاجیکستان و منطقه را از پایگاه خبری بامداد برایتان پیشکش میکنیم. شروع میکنیم از یک نگاه کوتاه به سرخط خبر مهم روز در این برنامه. روی امریکا از طریق مکزیک را بر روی مهاجران تاجیک میبندند. بازداشت کارمند انداز وحدت هنگام گرفتن پاره. 27,000 سومانی جریمه جزای یک کارمند ملیسا در سوخت برای پاره‌خوری. عید قربان 16 ایون، عیدگردک کودکان هنوز اجازت است ولی زیر نظارت. و اکنون تفصیلات خبرها. به مرزبانان ایالات کالیفرنیا امریکا امر دادند که مهاجران از 6 کشور سابق اتحاد شوروی، روسیه، گرجستان، مولدو، ازبکستان، تاجیکستان و قرقیزستان را که از طریق مکزیک وارد امریکا میشوند بدون پرسش و چون و چرا از ایالات متحده اخراج کنند. در این باره روز 11 ایون سال 2024 نشریه امریکایی The New York Post با تکیه به گزارش‌های نشریه دیگر امریکایی فوکس نیوز و همچنین با نشر یک نامه خدمتی که به دستش رسیده است خبر داد. بر اساس این سند به مرزبانان کالیفرنیا دستور دادند که مهاجران از بیش از 100 کشور دیگر خارجی از امریکای شمالی و جنوبی را که از روی مکزیک وارد ایالات متحده امریکا می شوند اجازت ورود بدهند، ولی بدون ارائه حق پناهندگی. برای آنها روز مرافعه دادگاهی تعیین کرده می شود و سپس با حکم دادگاه از امریکا بیرون می کنند و آن هم با وجود شدیدتر شدن سیاست مأموریت پرزیدنت امریکا جو بایدن نسبت به مهاجرانی که از روی مکزیک به ایالات متحده می آیند. و اما مهاجران از روسیه، گرجستان، مولدو و ازبکستان، تاجیکستان و قرقیزستان از حق ورود به امریکا مطلقا محروم گردیده به مرزبانان کالیفرنیا اجازه دادند که آنها را از خط مرز عقب برگردانند و بازپس به مکزیک بفرستند. سبب از مهاجران بیش از 100 کشور دیگر جدا کردن و در شرایط باز هم سخت‌تر قرار دادن مهاجران از شوروی سابق از جمله مهاجران تاجیک شرح داده شده است. یادآور می‌شویم چند وقت باز روی مکزیک به یکی از مسیرهای عمده برای انتقال مهاجران غیر قانونی به امریکا تبدیل یافته است. از این را برای رسیدن به خاک امریکا هزاران مهاجر از سابق اتحاد شوروی از جمله از روسیه و کشورهای آسیای مرکزی به خصوص زادگان ازبکستان و تاجیکستان فراوان استفاده می‌بردند. ولی حالا مقامات امریکا نسبت به آنهایی که از طریق غیر قانونی از روی مکزیک میخواهد وارد امریکا شوند خیلی به صورت شدید برخورد میکنند. برای مهاجران غیر قانونی کاملا بستن روی مکزیک از جمله طلب‌های وکیلان جمهوری‌خواهان کنگره امریکا بود که برای این حتی قبول بستن نوی کمک‌های حربی به اوکراین را چندین ماه به عقب پرتافتند. در نهایت مأموریت پرزیدنت بایدن همچون گذشت سیاستش را نسبت به مهاجران غیر قانونی تازه وارد گردیده شدید کرد و حالا چنین مهاجران را به طور عمومی از امریکا اخراج می‌کنند. اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسیون جمهوری تاجیکستان روز 11 ایون سال 2024 از آشکار شدن یک حالت گرفتن پاره از طرف کارمند ناظرات انداز شهر وحدت خبر داد. بنا به گزارش مرکز مطبوعات اگنتی در نتیجه گذراندن چهاربینی اپراتیوی و جستجویی معین کرده شد که حبیبوف از 3 اکتبر سال 2023 تا کنون در وظیفه متخصص پیشبر گروه خدمت رسانی به صاحبکاران انفرادی شعبه خدمت رسانی بند و سپارندگان ناظرات انداز شهر وحدت کار فعالیت نموده، همچون شخص منصبدار در دوره فعالیت کاریش به جنایت گرفتن پاره دست زده است. مرکز مطبوعات اگنتی در شرح این پرونده گفت چنانچه حبیبوف ضمن فعالیت خدمت رسانیش قصد به دست آوردن فایده مفت را نزد خود پیشه نموده دوام ماه مارس سال 2024 از شهروند 3 برای ترتیب دادن سند مقایسوی و مساعدت کردن جهت قطع نمودن فعالیت صاحبکاری خویشاوندش که اجرای عمل مذکور به دایره وکالت منصبیش داخل میشد مبلغ 10,000 سومانی را به صفت پاره طلب کرده گرفت که در نتیجه از طرف کارمندان اگنتی در جای حادثه دستگیر کرده شد. در رابطه به حالت مذکور نسبت به حبیبوف بر اساس ماده 319 قسم 1 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز گردیده بعد انجام تفتیش پیشکی برای بررسی به دادگاه ارسال گردید. خود حبیبوف و یا ادوکات و نزدیکانش برای شرح قضیه دسترس نیستند.
ولی به او بر اساس قسم یکم ماده 319 برای گرفتن پوره از طرف شخص منصبدار همچون جزا و جریمه هنگفت به اندازه از 3650 تا 9125 نشان دهنده برای صبح‌ها، یعنی از 262900 سومونی تا 650000 سومونی و یا محروم ساختن از آزادی به مهلت تا 5 سال تهدید میکند. اداره های انداز در تاجیکستان نهادهای فسادزده دولتی نام برده می شوند. هر سر چند وقت درباره بازداشت چندین کارمند انداز با اتهام گرفتن پوره و دیگر جنایت‌های کروپسیونی خبرها به دست می رسند. ریاست شورای علمای مرکز اسلامی تاجیکستان یا سابق مفتیات روز 11 ایون سال 2024 در جلسهش قرار قبول کرد که عید سید قربان در جمهوری روز یکشنبه 16 ایون تجلیل و نماز عید ساعت 06:00 دقیقه برگزار کرده شود. کمیته دین الوطن گفت عیدگردک کودکان در عید هنوز اجازه داده می شود ولی باید تحت نظارت صورت بگیرد. بنا به اطلاع نشر شده در سامانه رسمی شورای علما در آغاز جلسه ریاست این نهاد رئیس شورای علما سید مکرم عبدالقادرزاده اعضای شورا را به مناسبت آمد عید سید قربان تبریک و تهنیت گفته افزوده است که موافق دلیل‌های علمی و در اساس خلاصه پژوهشگاه استرافیزیک اکادمی ملی علم‌های جمهوری تاجیکستان روز عید سید قربان در کشور به روز یکشنبه 16 ایون راست می آید. پس از بررسی مسئله ها شورای علما چنین قرار کرد: موافق حساب علمی عید سید قربان در تمام قلمرو جمهوری تاجیکستان روز یکشنبه 16 ایون سال 2024 تجلیل کرده شود. وقتی برگزار شوی نماز عید سید قربان ساعت 06:00 دقیقه معین کرده شود. در انجام جلسه مفتی سید مکرم عبدالقادرزاده از اعضای شورا و امام خطیبان خواسته است که در موعظه هایشان راجع به نعمت بی‌بهای صلح و آرامی سخنرانی نموده در دستگیری یتیمان و پیرانسالان و طبقه نیازمند جامعه رشد و شکوفایی کشور عزیز سهم خود را گذارند. کمیته دین تنظیم عنعنه و جشن و مراسم تاجیکستان اعلام کرده است که این چنین طبق قرار شورای علما امام خطیبان وظیفه‌دار گردیدند که در موعظه های خود توجه مردم را به مسئله دستگیری یتیمان و بی‌پرستاران، صرفه و سرشته‌کاری و پیشگیری از اسرافکاری، این چنین نظارت کودکان و نورسان اساساً عیدگردک جلب نمایند. بسیاری از ساکنان تاجیکستان نگران بودند که مقامات الکی در عید قربان مانع عیدگردک کودکان خواهند شد، چون که بعد چند سال کوشش‌های بی‌قرار مقامات برای منع عیدگردک 8 ماه سال جاری مجلس نمایندگان پلات پایانی پارلمان تاجیکستان با پیشنهاد کمیته دین الوه‌ها به قانون تنظیم و جشن و مراسم قبول کرد که بر اساس یکی از این الوه‌ها عیدگردک کودکان در عید رمضان و قربان باید منع کرده شود. اما اخیراً نشریه اویلا از قبل زینب حسین و سخنگوی کمیته دین تاجیکستان خبر داد که این طرح نو هنوز قوه قانونی نگرفته است. به این دلیل ضمن برگزاری جشن و مراسم معیارهای عمل کننده قانون تنظیم اعتبار دارد. قرار است طرح نو قانون تنظیم روز 19 ایون در مجلس ملی پلات بالای پارلمان بررسی شود، اما سر و صدای زیادی که این قانون به پا کرد به ویژه منع در مکانهای جمعیتی پوشیدن لباس به فرهنگ ملی بیگانه احتمالی را به وجود آورده است که شاید مقامات از قبول این تغییرات بحث برانگیز خودداری کنند. زیر مفهوم لباس به فرهنگ ملی بیگانه مقامات تاجیکستان در اصل حجاب و دیگر لباس دینی زنان را در نظر دارند، ولی این را بسیاری ها همچون حمله به ارزش‌های دینی مردم قلمداد یا قبول کردند و برخی روحانیان از خارج تا به جهاد به ضد حکومت تاجیکستان دعوت کردند. بعد چنین واکنش‌ها ریت‌ها هنوز تا قوه قانونی گرفتن طرح نو قانون به ضد حجاب پوشان قطع شدند و روحانیان و مقامات اکنون تلاش دارند تا به مردم بفهمونند که منظور مقامات منع حجاب نبود. تماشابینان عزیز، یادآور می‌شویم خلاصه مهمترین اخبار تاجیکستان را از پایگاه خبری بامداد تماشا دارید. برنامه را ادامه می‌دهیم. یک کارمند شعبه کارهای داخلی در ناحیه جبو رسولوف برای گرفتن پوره 27000 سومونی جریمه شده 2 سال از حق کار در مقامات کارهای داخلی محروم شده است. در این باره از دادگاه ولایت سوخت بعضی پلیوس خبر دادند. حکم شهرزاد تاجبایف کارمند شعبه خدمات دولتی محافظه وزارت کارهای داخلی در ناحیه جبو رسولوف روز 30 می از سوی دادرس دادگاه ولایت سوخت
با ارز و ارزاده صادر شده است. او به آن گمانبر می شود که ماه سال روان به باوری ضیاءالدین کرامت الله زاده یک ساکن شهر خوجند در آمده با سوء استفاده از مقام خدمتی برای به کار قبول کردن به شعبه محافظه وزارت کارهای داخله در نویه جبه رسولوف 4000 سومانی گرفته است. با حکم دادگاه ولایت سوخت شهرزاد توجیبایف برای قلابی 27000 سومانی جریمه و از حقوق اشغال منصب‌ها در مقامات حفظ حقوق به مدت 2 سال محروم کرده شد. این چنین او 4000 سومانی ضرر رسانیده را برقرار کرده است. نظر خود شهرزاد توجیبایف وکیل دفاع و نزدیکان او به این حکم معلوم نیست. فساد از مشکلات اساسی تاجیکستان گفته می شود و سالانه دهها کارمند دولتی با جرم گرفتن پاره دستگیر می شوند. کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان روز 11 یونی سال 2024 با تکیه به معلومات اگنتی آب و هواشناسی خبر داد که دوام شبانه روز آینده در قلمرو ولایت سوخت در شمال جمهوری خطر بلند فرو ریختن سیل‌ها باقی میماند. به این دلیل کمیته حالتهای فوق‌العاده به ساکنان و مهمانان مناطق شمال تاجیکستان مشورت می‌دهد که حداقل از رفتن به منطقه‌های خطرناک از جمع‌آوری اعزام و گیاها و شکار ماهیداری در منطقه‌های کوهستانی و کوهدامن خودداری کنند. همچنین از ساکنان و رانندگان خواسته شده است که هنگام حرکت توسط عقبه‌ها و راه‌های کوهستانی خیلی احتیاط کنند. از ساکنان همین طور خواسته می شود که سیلپرتوها و جوی و سایه‌ها را در اطراف و کنار خانه‌ها و محل زیست خود از پیش تازه کنند. در صورت پیش آمدن یگان حادثه فوق‌العاده ساکنان و مهمانان جمهوری می توانند با این رقم‌ها به خدمات نجات زنگ بزنند: 112 223 13 11 221 91 19 و یا 93 880 28 19. یادآور می‌شویم دوام ماه می تاجیکستان با چندین موج آفت‌های طبیعی اساساً سیل و بارشات شدید روبرو شد. در نتیجه ده‌ها نفر به هلاکت رسیده، به اقتصاد جمهوری و به ساکنان به مبلغ 10 میلیون سومانی ضرر رسید. ضمن برگزار نمودن چاره‌بینی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا، نابالغ 17 ساله ساکن شهر استرافشان با گمان صادر نمودن جنایت آدمکشی دستگیر کرده شد. گمان برشونده شب 7 یونی سال 2024 تخمین ساعت 23:30 هنگام در نزد سرتراشخانه صبور واقع در خیابان اسماعیل سامونی شهر استرافشان قرار داشتنش با جوان 19 ساله ساکن شهر مذکور از حیثیت افباشی جنگ و جنجال نموده از داخل سرتراشخانه یک عدد قیچی را گرفته قصداً 2 مرتبه به قفس سینه جبر دیده زده است. در نتیجه جبر دیده جراحت‌های وزن جسمانی برداشته در بیمارخانه به هلاکت رسیده است. نسبت گمان برشونده پرونده جنایتی با ماده 104 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز کرده شده تفتیشات ادامه دارد. ضمن برگزار نمودن چاره‌بینی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا معین کرده شد که مرد 33 ساله ساکن شهر خوجند 5 یونی سال 2024 تخمین ساعت 15:30 در نزد بنای ساختمانش ناتمام واقع در محله 33 شهر خوجند با مرد 40 ساله ساکن شهر مذکور به یگان اساس جنگ و جنجال نموده با مقصد قصداً رسانیدن ضرر وزنی به سلامتی با چوب و خشت از این حدود دریافت نمودهش به سر و رویش زده است. در نتیجه جبر دیده موافق خلاصه تشخیص سعودی طبی جراحت وزن جسمانی برداشته است. نسبت گمان برشونده پرونده جنایتی با ماده قسم 1 ماده 112 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. به شعبه وزارت کارهای داخله در نویه جبه رسولوف عریضه جوان 23 ساله ساکن نویه مذکور وارد گردیده است که 2 یونی سال 2024 تخمین ساعت 14:20 هنگام در شرکت اسکندر قرار داشتنش شخص نامعلوم به راه پنهانی از جیبش یک عدد تلفن موبیل تمغه آیفون 13 را دزدیده از جای حادثه غیب زده است. ضرری رسانده شده 10,000 سومانی را تشکیل می‌دهد. در نتیجه گذرانیدن چاره‌بینی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا جوان 22 ساله ساکن همین نویه با گمان صادر نمودن جنایت دزدی دستگیر کرده شد. از روی این حادثه تفتیشات ادامه دارد. به شعبه وزارت کارهای داخله یک در نویه سینو عریضه مرد 36 ساله ساکن شهر دوشنبه وارد گردیده است که ماه اپریل سال 2024 هنگام در کوچه عبدالله بیکوف قرار داشتنش مرد 35 ساله ساکن پایتخت با راه فریب به باوریش در آمده از او یک عدد افت تمغه بمو را به مبلغ $27,000 امریکایی نقد گذاری کرده گرفته تا مبلغش را برنگردانیده است. از روی حادثه مذکور تفتیشات ادامه دارد.
тамошобинон азизу гиромӣ, ин буд муруре ба хулосаи чанд хабари муҳими имрӯзи Тоҷикистон. Хабару гузоришҳои бештар аз Тоҷикистон ва дар бораи Тоҷикистону атрофи онро дар сомонаи пойгоҳи хабари Бомдод дар ин нишона пайгирӣ намоед: www.bomdod.com. хуш бошед.